امشب در 24 حمایت آمریکا از تحریم‌های جدید بریتانیا علیه جمهوری اسلامی. کاخ سفید میگه از متحدانش میخواد برای مقابله با اقدامات بی‌ثبات کننده ایران اقدامات بیشتری بکنن. برگزاری جلسه تفهیم اتهام متهم به برنامه‌ریزی برای اقدام تروریستی علیه شبکه ایران اینترنشنال در لندن. محمد حسین دوتایف اتهاماتش رو رد کرد. انتقاد وزیر خزانه‌داری ایالات متحده از سیاست‌های ناعادلانه اقتصادی چین. جنت یلن گفته واشنگتن از پکن می‌خواد مانع دسترسی منصفانه شرکت‌های آمریکایی به بازارهای چین نشه. و برای اولین بار دارویی که پیشرفت آلزایمر رو کند می‌کنه از سازمان غذا و داروی آمریکا مجوز گرفته. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ایالات متحده با حمایت از تحریم‌های تازه بریتانیا علیه جمهوری اسلامی از متحدانش خواسته اقدامات بیشتری در مقابل آنچه فعالیت‌های خصمانه و اقدامات بی‌ثبات کننده جمهوری اسلامی خونده انجام بدن. بیانیه متیو میلر سخنگوی وزارت خارجه آمریکا توطئه‌های ایران علیه شهروندان آمریکایی و سایر کشورها رو هم محکوم کرده. بیانیه بر عزم واشنگتن برای همکاری با لندن و متحدانش برای بازدارندگی و پاسخگویی به هر گونه تهدید یا حمله احتمالی از سوی جمهوری اسلامی تاکید کرده. همزمان اما در ایران وزیر خارجه جمهوری اسلامی گفته تهران هفته هاست با بریتانیا، آلمان و فرانسه مشغول گفتگوه و این مذاکرات به تازگی در امارات متحده عربی ادامه پیدا کرده. حسین امیرعبداللهیان گفته تهران به دنبال اینه که به گفته او سوء تفاهم‌ها با اتحادیه اروپا برطرف و تحریم‌های اروپایی‌ها علیه جمهوری اسلامی لغو بشه. شهیر شهید ثالث روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی اینجا در استودیو با ما. کم ضد و نقیض هست حرفایی که مقامات ایرانی دارن میزنن که دارن چانه‌زنی میکنن با طرفای اروپایی از جمله با بریتانیا و بعد واکنشایی که از بریتانیا و حمایت آمریکا ازش میشنویم. بله درسته. من فکر میکنم حالا یه فرضیه‌ای که میشه در نظر گرفت، چون بر اساس اخباری که بیرون اومده واقعا تحلیل کردن این وضعیت همونجور که شما گفتین یه مقدار ضد و نقیض هستش و مشکل هستش. من فکر میکنم این مذاکرات خوب پیش نمیره و شاید هم علتش اینه که ایران الان یه مقدار روی نفتی که داره صادر میکنه حساب میکنه. میدونی که در ماه می 1.5 میلیون بشکه ایران نفت صادر کرده، در 5 سال گذشته بی سابقه بوده، رکورد بوده. خب این یه چیزی حدود 45 میلیارد دلار اگه به قیمت امروز حساب بکنیم حدود 45 میلیارد دلار درآمد میشه. حالا 110 میلیارد زمان احمدی نژاد نیست ولی به هر صورت رقم قابل توجهی هستش. یه مسئله دیگه ای هم که پیش اومدهش این عضویت ایران در این سازمان همکاری شانگهای یه مقدار اون مشروعیت بین‌المللی رو که بعد از این اعتراضات زیر سوال رفته بود حالا حداقل یه کمی یه مقداری به اصطلاح ترمیم کردش و اینها یه مقدار شاید احساس میکنن که در موضع قدرت قرار گرفتن، باز دوباره هم موضع بالا برخورد میکنن، هم درآمد دارن هم وضعیت بین‌المللیشون بهتر شده. من فکر میکنم دلیل این که حتی این سه کشور اروپایی هم علیه ایران موضع گرفتن شاید این مذاکرات خوب پیش نمیره و به همین دلیل هم هستش که شاید بهشون میخوان یه گوشزدی بدن که اینطور هم نیستش که ما همچنان ساکت بمونیم و این وضعیت ادامه پیدا بکنه. یعنی اینو در چارچوب سیاست چماق و هویج دارید میبینید یا با توجه مثلا به همین جلسه دیروز شورای امنیت در همینجا در نیویورک فکر میکنید که یه تغییر روی کرده بزرگتری ممکنه از سمت غرب ببینید؟ نه، من فکر میکنم همین که شما میفرمایید یعنی چماق و هویج هستش و اینها به اصطلاح میخوان به ایران یه تذکر به جمهوری اسلامی یه تذکری بدن که اینطور هم نیستش که ما تا ابد وضعیت رو ادامه بدیم. من فکر میکنم خیلی متوجه نیستش جمهوری اسلامی در خطر هستن که برای همیشه این تحریم ها ماندنی بشه. علتش هم اینه که اگر ما وارد تابستون بشیم، تابستون تموم بشه، وارد کمپین انتخاباتی امریکا بشیم، دیگه امریکا با ایران بیاد بشینه مذاکره و توافق این داستان ها نخواهد بود. میره برای رئیس جمهور جدید. اگر رئیس جمهوری جدید واقعا از حزب جمهوری خواه باشه، با این سر و صدایی که الان تو کنگره هستش میخوان یک به اصطلاح لایحه بگذرونن که تحریم‌ها رو دائمی بکنن، به نظر من با یه رئیس جمهور جمهوری خواه این عملی خواهد شد و اینها خب همچنان به بازی ادامه میدن و به نظر منم این خطر کاملا ایران رو تهدید میکنه. ممنونم از شما. شهیر شهید ثالث روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی.
جلسه تفهیم اتهام محمد حسین دوتایف متهم به انجام جرایم مربوط به اقدامات تروریستی علیه ایران اینترنشنال در یک دادگاه کیفری در لندن برگزار شد. آقای دوتایف 6 ماه پیش به ظن تلاش برای جمع‌آوری اطلاعات برای انجام عملیات تروریستی علیه این شبکه بازداشت شده بود. جمهوری اسلامی در طول چند سال گذشته بارها ایران اینترنشنال را تهدید کرده. آبان ماه گذشته پلیس بریتانیا به ایران اینترنشنال خبر داد که 2 روزنامه‌نگار این شبکه از سوی سپاه پاسداران مورد تهدید جانی قرار گرفتند. به رغم اینکه پلیس بریتانیا اطلاعات زیادی در اختیار ایران اینترنشنال قرار نداده، اما بر اساس جزئیات ارائه شده از سوی یک منبع امنیتی، مسئول این تهدیدها فردی به نام روح الله بازقندی بوده و گروه زیر نظر او یک تیم ترور برای تهدید جانی کارکنان ایران اینترنشنال و خانواده هاشون به بریتانیا فرستاده. به گفته رئیس MI5، جمهوری اسلامی از ماه ژانویه تلاش کرده دست کم 10 شهروند ایرانی رو در خاک بریتانیا بکشه یا بربایه. جزئیات بیشتر از همکارم نیکی محجوب از بیرون دادگاه محمد حسین دوتایف. پشت سر من دادگاه اولد بیلیه، یکی از قدیمی ترین و مهمترین دادگاه های جنایی بریتانیا در مرکز شهر لندن. امروز در اینجا جلسه دادرسی و ادامه روند دادرسی و تفهیم اتهام محمد حسین دوتایف متهم به انجام جرایم مرتبط با اقدام تروریستی علیه ایران اینترنشنال برگزار شد. دست کمش گفت حدود 2 ساعت و نیم این جلسه ادامه داشت. قرار هست دادگاه آقای دوتایف در ماه دسامبر برگزار بشه. توی جلسات پیشینی که داشت که از بهمن ماه بازداشت شده بود، بارها اتهاماتش رو رد کرد، اما پذیرفت که تصاویری رو از ساختمان ایران اینترنشنال گرفته بوده که هنگامی که پلیس بازداشتش میکنه اون تصاویر رو از روی موبایلش پاک میکنه. پلیس بریتانیا تاکید کرده مدارکی رو از این متهم داره که نشون میده که برای یک فرد یا انجام اقدام تروریستی کاربرد داشته. از اون طرف چیزی که در مورد آقای دوتایف روش تاکید شده اینه که مدرکی مبنی بر اینکه قرار بوده کجا اقامت بکنه نداشته. خودش ادعا کرده که اولین بار وارد بریتانیا میشه. به محض اینکه وارد لندن شده مستقیم اومده سمت ساختمان ایران اینترنشنال. بعد هم ادعا کرده قرار بوده با فردی به اسم عثمان دیدار بکنه که او هم چچنی است که در موبایلش با اسم اختصاری بی بهش اشاره شد. وکیل آقای دوتایف سیمسا دوساس هستش، ولی خب جزئیات بیشتری از ایشون نداریم. به غیر از تمام این اطلاعاتی که در مورد آقای دوتایف و آنچه که در هر حال امروز در این جلسه برگزار شد براتون گفتم، باید این رو هم اشاره بکنم که رسانه‌های بریتانیایی و افکار عمومی هم بعد از آنچه که در هر حال در مورد ایران اینترنشنال اتفاق افتاد، تهدیداتی که کارکنان شدن و بقیه رسانه‌های فارسی زبان بیشتر در هر حال حساس شدن. امروز در جلوی این دادگاه بارها وقتی می اومدن افراد میپرسیدن که چرا دارین اینجا فیلم میگیرین، وقتی بحث متهم تروریستی و پرونده ایران اینترنشنال شد، آدم‌هایی بودند که در هر حال آگاه باشن، بدونن قضیه چی بوده، ایران اینترنشنال رو بشناسن، با اینکه شبکه فارسی است که قاعدتاً اونها نمیبینن به خاطر اینکه خب زبان اونها نیست. نکته دیگه ای را هم که باید اشاره بکنم واکنش دولت بریتانیا است، مخصوصا وقتی وزیر خارجه بریتانیا میاد توی صحبتاش تاکید میکنه روی اینکه حکومت ایران مردم خودش رو که سرکوب میکنه توی خونریزی‌های اوکراین و خاورمیانه هم مشارکت داره و در خاک بریتانیا تهدید و به آدمربایی و کشتن میکنه. برای همین هم تاکید داره که گزینه قرار دادن نام سپاه پاسداران در فهرست تروریستی همچنان برای این کشور مد نظره. وحید بهشتی هم یادمونه که در هر حال چندین روز اعتصاب غذا کرد، بیش از 70 روز اعتصاب غذا کرد و کمپین در هر حال قرار دادن سپاه پاسداران در لیست تروریستی رو خواسته بود و کمپین راه اندازی کرد. توی توییتش به همین اشاره کرده که عنوان کرده تحولات بریتانیا در 24 ساعت گذشته نشون میده که تلاش مردم در کمپین تحریم سپاه موفق بوده. اشاره کرده به بحث پرونده آقای دوتایف و در حال اقدامات تروریستی که علیه ایران اینترنشنال میخواستن انجام بدن. اشاره کرده به تلاش برای در حال مطرح شدن اینکه قرار هستش سپاه در لیست تروریستی اگر در حال این رویه ادامه داشته باشه گزینش همچنان روی میز هست.
تحریم 13 نفر و نهاد در بریتانیا به واسطه نقض حقوق بشر در ایران و اینکه میگم یک واکنش گسترده است، نه فقط در داخل ایران بلکه در خارج از ایران، در بین افرادی که ایرانی نیستند اما همیشه همراه رسانه و روزنامه‌نگاران آزاد هستند که بتونن روایتگر باشن و مقابله میکنن با آنهایی که میخواهند جلوی روایت واقعیت رو بگیرند. نیکی محجوب بود همکارم از بیرون جلسه دادگاه محمد حسین دوتایف گزارش میداد در بولتن بعدی درباره این اقدامات جمهوری اسلامی در خاک اروپا و آمریکا علیه مخالفانش و سیاست خارجی مبتنی بر ترور و گروگانگیری حکومت ایران بیشتر صحبت میکنیم. اما اجازه بدید بریم به آیووا. تصاویر زنده داریم از شهر کانسل بلافز، جایی که سخنرانی دونالد ترامپ در جمع طرفدارانش رو دارید میبینید. آقای ترامپ کارزارهای انتخاباتیش رو در شهرهای مختلف شروع کرده و همینطور ایالت‌های مهم آمریکا. آیووا طبیعتاً ایالت کلیدی هست که آقای ترامپ الان داره در اونجا سخنرانی میکنه. تصاویر زنده رو میبینید. سخنرانی او و کارزارهای انتخاباتی او در حالی داره برگزار میشه که پرونده‌های مختلف قضایی هم علیه آقای ترامپ از جمله پرونده کیفری در دادگاه فدرالی در میامی در جریان هست که کارزار او رو با چالش‌های زیادی روبرو کرده. دونالد جی ترامپ رو میبینید در آیووا در جمع طرفدارانش در یکی از سخنرانی‌هاش برای کارزار انتخاباتیش. Well, thank you very much. I will keep men out of women's. وزیر خزانه‌داری آمریکا ساعتی پیش در پکن از سیاست‌های ناعادلانه اقتصادی چین انتقاد کرد. جنت یلن گفته آمریکا می‌خواد با روش‌های اقتصادی ناعادلانه چین مقابله کنه. او البته گفته که واشنگتن می‌خواد با پکن رقابت سالمی داشته باشه، نه اینکه اقتصادش رو از چین جدا کنه. خانم یلن گفته از اقدامات تنبیهی اخیر پکن از جمله محدودیت‌های اعمال شده بر فعالیت شرکت‌های آمریکایی در چین نگرانه. به گفته او آمریکا از چین می‌خواد مانع دسترسی منصفانه شرکت‌های آمریکایی به بازار این کشور نشه. جنت یلن در عین حال گفته محدودیت‌های وضع شده اخیر دولت آمریکا بر دسترسی شرکت‌های چینی به تراشه‌های پیشرفته مرتبط با مسائل امنیت ملی آمریکاست و نه با هدف برتری اقتصادی آمریکا بر چین. اقداماتی که ما برای حفاظت از امنیت ملی خودمون انجام میدیم به گونه‌ای طراحی شدن که هدفگذاری محدودی داشته باشند و بر اساس ملاحظات مستقیم امنیت ملی صورت میگیرند. من به صراحت اعلام میکنم که این محدودیت‌ها برای کسب برتری اقتصادی نسبت به چین نیستند. همکارم سمیرا قرار اینجا در استودیو با ماست. این سفر درست چند هفته بعد از سفر آقای بلینکن دیگه. به نظر میاد که یک جنب و جوش اینجا در واشنگتن صورت گرفته تا این روابط رو که در بهترین حالتش میدونیم الان نیست خیلی هم به سمت خصومت نبرن. بیشتر نبرن. دقیقاً همینطوره. چند هفته بعد از سفر آقای بلینکن داره انجام میشه. اون زمان که آقای بلینکن سفر رو انجام داده بود، برخی از رسانه‌های آمریکایی نوشته بودن که چینی‌ها منتظرن که او زودتر بره تا اون چهره محبوبشون، همین خانم جنت یلن بیاد. رابطه بسیار خوبی داره با چینی‌ها. برگ برنده دولت بایدن هست وقتی که به خصومت‌ها با چین میرسه. اگر بخوان که به بهبود روابط با چین فکر بکنن، خانم یلن برگ برنده‌شونه. در حال حاضر در چین هست. روز جمعه گفتگوی مفصلی هم با نخست وزیر چین لی چیانگ داشته. بیش از 1 ساعت با هم صحبت کردن. انتظار میرفته که زیر نیم ساعت با هم صحبت بکنن که همین نشون میده به هر حال پروسه در جریان هست که دو کشور این روابط تیر و تاری که وجود داره، به ویژه بر سر این مسائل مربوط به صادرات تکنولوژی‌های مهم و حساس سرانجام بتونن که به یک تفاهمی برسند. هرچند که خب مطبوعات آمریکایی میگن که دولت بایدن انتظار زیادی هم نداره که یه گشایش عجیبی اتفاق بیفته از این سفری که خانم یلن انجام داده. جالبی حرفای خانم یلن این هستش که از یک طرف از چینی‌ها میخواد که عملاً بازارشون رو بازتر بکنن، اجازه بدن کالای آمریکایی برن یا شرکت‌های آمریکایی اونجا آزادانه‌تر فعالیت بکنن، ولی در این حال خود آمریکا هم محدودیت‌های زیادی واسه شرکت‌های چینی داره اعمال میکنه. دقیقاً همینطوره. خانم یلن به یک نکته بسیار مهمی اشاره کرده در این سفر. ببین خصومت‌ها وجود داره. ایالات متحده برای نیمه‌هادی‌ها خب محدودیت‌های بسیار زیادی قرار داده زیر عنوان امنیت ملی. مایل نیست که
که صادرات نیمه‌هادی ها به چین به همین راحتی انجام بشه. از اون طرف هم چین یه اقدامی روز دوشنبه انجام داد که بسیاری از رسانه‌ها میگن فرش قرمزی بود که برای یلن پهن کرد. البته طعنه‌آمیزه. روز دوشنبه آمد روی 2 تا از مواد طبیعی، یکی گالیوم نام داره، یکی ژرمانیوم، 2 تا ماده طبیعی هستند که در ساخت نیمه‌هادی ها کاربرد دارند. روی اینها اومد تعرفه صادراتی گذاشت و گفت من هم به خاطر امنیت ملی صادرات اینها رو به ایالات متحده محدود خواهم کرد. اگر نیمه‌هادی به من نمیدید، برای ساخت نیمه‌هادی ها 2 تا ماده طبیعی میخواید که داری از من میگیری، من این رو حالا بهتون نمیدم. یعنی این جنگ تعرفه های گمرکی وجود داره همچنان. خانم یلن رفته نشسته اونجا و میگه که این که ما به شما نیمه‌هادی نمیدیم یا روی تکنولوژی های حساس محدودیت وضع کردیم، ما این کارو میکنیم به خاطر امنیت ملیمون و با هم اختلاف نظر داریم. اب نداره اگر اختلاف نظر داریم، اجازه ندیم که اختلاف نظر به سوء تفاهم منتهی بشه. در صورتی که خب چین هم داره دقیقاً همین استدلال رو مطرح میکنه. البته چین پیشتر همین کارو کرده بود. در سال 2010 یه درگیری با ژاپن داشت روی اون جزایر محل مناقشهشون. اون زمان هم دقیقاً یک سری از این مواد طبیعی رو اومد کلاً صادراتش رو به چین متوقف کرد و اتفاقی که افتاد این بود که برخی از کشورهای دیگه که صاحب این منابع طبیعی هستند آمدند و تولیدات خودشون رو، حفاری رو افزایش دادند و تونستن تولیدات بیشتری انجام بدن. اما در مجموع به نظر میرسه که به هر حال مدت‌های مدیدیه که ایالات متحده مایل یک در گفتگو رو با چین باز بکنه و برای این کار هم آقای بلینکن رو فرستاد. در اون سفر آقای بلینکن حتی این مسئله بسیار ساده که 2 کشور در رابطه با مسائل نظامی گفتگو مستقیم با هم داشته باشن به خاطر تنش‌های زیادی که در دریای جنوبی چین ما شاهدش هستیم، حتی این رو نتونست انجام بده. خب برگشت، حالا خانم یلن اونجاست. خانم یلن گفته بود که حتما در رابطه با ناراحتی کمپانی‌های آمریکایی با رهبران چین صحبت خواهد کرد. به نظر میاد که صحبت کرده، نگرانی‌های اونها رو بروز داده. چین یک مجموعه قوانین بسیار سفت و سختی رو وضع کرده تحت عنوان امنیت ملی هم این کار رو کرده، مثل کاری که ایالات متحده کرده. و خب بسیاری از کمپانی‌های آمریکایی که در چین هستند یک مجموعه نگرانی دارند، کمپانی‌هایی که در ایالات متحده هستند و خب به چین صادرات دارند، اونها هم دچار یک سری نگرانی هستند. همه این مسائل رو مطرح کرده حالا با نخست وزیر چین و با مقام‌های دیگر چینی که دیدار خواهد کرد. ولی اینکه دستاورد ملموسی وجود داشته باشه بعیده. اما از طرفی وضعیت اقتصادی چین، اون بازگشت و احیایی که انتظار میرفت بعد از کووید بخواد صورت بگیره، نگرفت. این وضعیت اقتصادی شاید تا حدودی چین رو هم به این راضی بکنه که ملایم‌تر بشه در برخورد با ایالات متحده. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم اینجا در استودیو. اسوسییتد پرس میگه آمریکا میخواد برای کمک نظامی به اوکراین در جنگ با روسیه بمب‌های خوشه‌ای به این کشور بده. با توجه به این گزارش پنتاگون میخواد هزاران بمب خوشه‌ای رو به عنوان بخشی از بسته کمک نظامی جدید به ارزش 800 میلیون دلار به اوکراین ارسال کنه. انتظار میره جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا به زودی رسما این خبر رو اعلام کنه. اتخاذ این تصمیم در حالیه که آمار تلفات جانبی این بمب‌ها بالاست و سازمان ملل از روسیه و اوکراین خواسته تا از این مهمات استفاده نکنند. پاتریک رایدر سخنگوی پنتاگون گفته بمب‌های خوشه‌ای ارسالی به کیف طوریه که امکان تهدید شهروندان غیر نظامی رو کم میکنه. پرونده ارسال مهمات خوشه‌ای به اوکراین در دست بررسیه و بمب‌های خوشه‌ای که به اوکراین تحویل داده خواهد شد شامل انواع قدیمی نمیشه که درصد عمل نکردنشون بیش از 2.35% بود. روس‌ها هم قبلا از مهمات خوشه‌ای در مقیاسی به مراتب بیشتر در میدان جنگ استفاده کردند. به هر صورت آمریکا قصد داره با دقت فراوان بمب‌های خوشه‌ای رو برای اوکراین انتخاب کنه. ما اطلاعات بیشتر رو در صورت لزوم ارائه میدیم. من این رو در مورد متحدان و شرکامون میگم که اتحاد ما در حمایت از اوکراین و ارائه توانایی‌هایی که برای برتری تو میدان جنگ نیاز داره خیلی قویه. حسین آریان تحلیلگر امور نظامی راهبردی از نیوکاسل با ماست. چطور هست آقای آریان؟ آمریکایی‌ها بارها از کشورهای دیگه انتقاد کردن برای استفاده از بمب‌های خوشه‌ای از جمله در سوریه و حالا خودشون دارن اون رو ارسال میکنن به اوکراین. خب کاربرد این نوع سلاح بر پایه قطعنامه کنوانسیون بمب‌های خوشه‌ای در 100 کشور ممنوع شده، بیش از 100 کشور در جهان. ولی
آمریکا، روسیه، چین و حتی اوکراین این را قبول جزء امضا کنندگان این نیستند و به علاوه بر این کشورهای دیگری هستند که لیست طولانی داره. اینها تولید کنندگان بمب‌های خوشه‌ای هستند. حتی جمهوری اسلامی که بمب در واقع BL 755 موسوم به سیمرغ رو تولید میکنه. ولی آمریکا میگه که چون البته این نکته رو بگم که این مهمات خوشه‌ای بهتره بگیم میتونه به صورت بمب باشه، مثل گلوله توپخانه باشه و یا کلاهک موشک. پس از برخورد مثلا کلاهک موشک اون بمب‌های خوشه‌ای تولید میشه. آمریکا میگه که طبق قوانین آمریکا انتقال مهمات خوشه‌ای که احتمال عدم انفجار اونها بیش از 1% باشه ممنوعه. ولی آمریکا داره اون بمبای قدیمی رو میده که این احتمالش حدود 2.3% میرسه و بایدن میتونه این رو نادیده بگیره. سوابقش در آمریکا بوده، بله، در زمان دونالد ترامپ این نوع بمب‌های خوشه‌ای به کره جنوبی داده شد. بنابراین در ارتباط با اوکراین من هیچ مشکلی نمیبینم از خود مقامات آمریکایی که به راحتی این رو در اختیار اوکراین بذارن که ازش استفاده بکنه. و در ضمن خود آمریکاییان بارها گفتن که روسیه از این بمب‌های خوشه‌ای استفاده میکنه. حالا از منظر یه تعدادی از کشورها گفتن که اوکراین هم داره از این بمب‌ها استفاده میکنه، ولی اوکراین رد کرده، گفته چون این چیزی صحت نداره. میفهمم که از منظر تعهدات بین‌المللی شاید هر سه این کشورها، اوکراین، روسیه و ایالات متحده، امضا کننده این تعهد نباشند که استفاده نکنن از این نوع سلاح‌ها، ولی میدونیم سلاح‌های بسیار کشنده‌ای هست. حالا پنتاگون میگه که به شکلی طراحی شدن که غیر نظامیان رو کمتر بهشون آسیب برسونه، ولی من میدونم شما هم میدونید وقتی که بمب ساقط میشه نگاه نمیکنه که کی غیر نظامی کی نظامی. احتمالاً بر تلفات غیر نظامی افزوده خواهد شد با این بمب. پوینتر نیست؟ افزوده خواهد شد. ببینید بذارید یه تصویری ببینیم که کجا میتونن اوکراینی ازش استفاده بکنن. این برداشت منه. ببینید تمرکز گسترده به حساب روسا در جبهه شرق دارن. در جنوب که با توجه به این سد کاخوفکا و آب گرفتن اون سرزمینای به حساب اطراف رودخانه امکان پیشروی نیست. حالا روسا میادین چند کیلومتری مین دارن، یعنی کار گذاشتن، آتش متراکم توپخانه دارن، سنگرهای چند لایه دارن. در ضمن علاوه بر این حملات هوایی با پهپادها، هواپیما، هلیکوپتر رو به هدفهای نظامی غیر نظامی انجام میدن. به باور من اگر اینها رو به اوکراینیا بدن، در پاتک ها میتونند ازش استفاده بکنن. شاید هدفم این باشه که از راه دور بخوان روسیه رو ضعیف بکنن قبل از اینکه مثلا پاتک و یا اون ضد حمله اوکراینیا برسه به اون سنگر روسا. میتونه برای از بین بردن میادین فشرده مین تا حدی این موثر باشه، این مینا رو خنثی بکنه برای اینکه اینا بتونن برن جلو. و همینطور میتونه ضد نفر ازش استفاده بکنن که در سنگرهای چند لایه علیه پرسنل نظامی روسیه استفاده بشه. ولی حرف شما رو قبول دارم، میتونه علیه غیر نظامیان هم به هر حال به کار برده بشه یا اینکه ناخواسته به کار برده بشه. ممنونم از شما. حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی راهبردی از نیوکاسل. تصاویر زنده داریم از سخنرانی جو بایدن در کاخ سفید درباره تلاش‌های دولتش برای کاهش مخارج زندگی خانواده‌های آمریکایی. همین لحظاتی پیش رئیس جمهوری آمریکا در اتاق غربی کاخ سفید سخنرانیش رو شروع کرد. اجازه بدید بخشی از صحبتاشو بشنویم. without in any way hurting insurance companies, docs, hospitals, or anybody else. You know, my State of the Union address, I outlined our fight to end junk fees and hidden charges for companies who sneak into your bills, things that you don't think you're going to pay. رئیس جمهوری آمریکا در مورد سخنرانی سالانش در کنگره آمریکا کمی بیشتر صحبت کرد و اینکه چطور تلاش کرده با تصویب قوانینی از هزینه‌های اضافی که بعضی شرکت‌ها به گفته او
میگیرن از کاربران مثل خطوط هوایی بکاهه و همطور در کمی قبل‌تر هم اشاره کرد به تلاش‌های دولتش برای کاهش هزینه‌های درمانی در ایالات متحده آمریکا. دولت ترکیه میگه در تلاش رضایت عربستان، قطر و امارات رو برای سرمایه‌گذاری بیشتر در این کشور جلب کنه. آنکارا میخواد این کشورها برای رونق دادن به اقتصاد بحران زده ترکیه حدود 10 میلیارد دلار در این کشور سرمایه‌گذاری کنند. رجب طیب اردوغان با همین هدف 2 هفته دیگه به کشورهای حوزه خلیج فارس سفر میکنه. منابع آگاه به رویترز گفتن این 3 کشور عربی به ترکیه وعده دادن علاوه بر 10 میلیارد دلاری که برای آنکارا حیاتیه، میخوان 30 میلیارد دلار هم در بخش‌های انرژی، زیرساخت‌ها و امور دفاعی کشور سرمایه‌گذاری کنند. لیلی خامنه، روزنامه‌نگار اقتصادی از ازمیر با ماست. خانم خامنه، همین حالا هم سرمایه‌گذاری‌های قابل توجه کشورهای حاشیه خلیج فارس در ترکیه دارن، مخصوصا قطری‌ها در بخش مالی در بانک‌های ترکیه سرمایه‌گذاری گسترده‌ای دارن، ولی چقدر این سفر بعدی آقای اردوغان به منطقه میتونه به نظرتون این بحرانی که الان در اقتصاد ترکیه وجود داره رو تا حدودی بهبود بده؟ سلام و عرض ادب. اجازه بدین یه خورده با یه دوری که داشتم توی روزنامه‌های ترکیه می‌زدم و ضمناً روزنامه‌های کشورهای عربی یه مقدار با اونها شروع بکنم و نظرات مثبت و منفی رو بگم و بعد بریم که در موردش صحبت بکنیم. خب در روزنامه‌هایی که خب مخالف دولت اردوغان هستن این رو مطرح می‌کنن که نه، این پول‌ها نمیتونه انقدر به این اقتصاد بحران زده کمکی بکنه، اقتصادی که هر روز شاهد ریزش و کاهش ارزش پولش هست و به صورت کوتاه مدت مگر اینکه بتونه راه نجاتی باشه. اما از سوی دیگه خب میبینیم که روزنامه‌های که کمی به طرف دولت هستن و حتی یک روزنامه قطری نوشته بود این نشون میده که آقای اردوغان دیگه داره ایدئولوژی رو بر اقتصاد ارجح میدونه و اون ایدئولوژی‌های خودش رو در اختلافاتی که با کشورهای عربی به ویژه عربستان داشت داره کنار میذاره و سیاستی رو داره اگرچه اختلاف نظرهایی هم وجود داره همچنان، اما به هر حال نشون میده که آقای اردوغان داره نفوذ خودش رو در میان کشورهای عربی بیشتر میکنه و دست همکاری به اونها داده. خب این خیلی مهم هست از یک نظر این که به هر حال الان واقعا کشور ترکیه از نظر اقتصادی بحران زده هست. ضمن این که خب ما باید مد نظر داشته باشیم که وقتی که آقای اردوغان در انتخابات دوباره برنده شد و تونست آرای بیشتری رو به دست بیاره، همین کشورهای عربی بودند که جزو اولین ها بودند که برای آقای اردوغان پیام تبریک فرستادن و این رو نقطه عطف بزرگی دونستند. چرا؟ چون کشورهای عربی خب با انبوهی از دلارهای نفتی مواجه هستند که الان به دنبال این هستند که بتونن نفوذ خودشون رو در کشورهای دیگه به ویژه ترکیه و مصر بیشتر بکنن. خب الان اقتصاد ضعیف ترکیه یک فرصتی رو داره فراهم میکنه برای این کشورها که بتونن نفوذ خودشون رو بیشتر بکنن. از سوی دیگه از نظر اینکه ترکیه کشوری هستش که به بازارهای اروپا نزدیکه، به این کشورها نزدیکه و این کشورها میتونن با سرمایه گذاری در ترکیه از نظر کالایی میتونن عایدی خوبی رو داشته باشن و خیالشون راحت تر هست و متاسفانه آنچه که ایران الان بهش بی توجه هست و اونم عدم امنیت اقتصادی هست، اما آقای اردوغان کاملا میدونه که در شرایطی که کشورهای غربی تمایل چندانی ندارن که وارد ترکیه بشن، میتونه جایگزینی رو تعریف بکنه برای خودش که همین کشورهای حاشیه خلیج فارس هستند و ضمن اینکه ترکیه همیشه نیاز به انرژی داره و به دنبال بازاری هست که بتونه امنیت انرژی خودش رو تامین بکنه و قاعدتاً قطر که قطر، عربستان و امارات از این کشورهایی هستند که میتونن کمی اطمینان خاطر بدن و وابستگی ترکیه رو از ایران هر روز کمتر بکنن. اما اجازه میخوام یه نکته خیلی مهمی رو بگم و اون این هستش که منزوی شدن ایران در این میان و حتی با توجه به اینکه اقتصاد ایران خیلی بحران زده تر هم هست و جنگ زده تر هم هست، واقعا سیاست های
تنش‌زایی که ایران داره و نتونسته روابط خوبی رو ایجاد بکنه، نمیتونه سهمی از این دلارهای نفتی کشورهای خلیج فارس رو به خودش اختصاص بده. در بسیاری از موضوعات منطقه البته آنکارا منافع متضادی داره با بعضی از این کشورهای حاشیه خلیج فارس. حالا قطر یک مقدار داستانش متفاوت است، ولی مثلا در سوریه، در لیبی، در بعضی از نزاعهای دیگر منطقه چقدر فکر میکنید با این پولهایی که کشورهای حاشیه خلیج فارس وعده دادن به آنکارا بدن، اهرمی خواهد شد برای اونها برای اینکه ترکیه رو همراه بکنن با سیاست‌های خودشون در جاهای مثل لیبی و سوریه؟ دقیقاً یکی از تحلیلگران خارجی هم در این مورد صحبت کرده بود که من داشتم میخوندم نظراتشون رو. میگفتش که دقیقاً به همین صورت خواهد بود، اگرچه سایه‌ای از اختلافات در روابط این کشورها وجود خواهد داشت و اما به دلیل اینکه اردوغان با کسری شدید منابع ارزی و مواجه هست و به شدت به دلار احتیاج داره و با یک نرخ تورم بالایی مواجه هست و هر روز هم شاهد این هست که واقعا دیگه ابزار این تورم از دستش در رفته، قاعدتا مجبور هست که کمی از اونها چشم پوشی بکنه، از اون اختلاف نظرها چشم پوشی بکنه و فعلا چشمش به دلارهایی باشه که از سوی این کشورها قرار روانه ترکیه بشه، که همونطور که دیدیم اخیراً هم اخباری داشتیم که در ازمیر ما یک بندری داریم به نام بندر آلسانجا که قرار هستش که اون رو هم بفروشه. خب یک بندر خیلی مهم هست در ازمیر که بخش اعظمی از کشتی ها میان اونجا بارگیری میکنن و خب خیلی ژئوپلیتیک هست و اون رو هم حتی قرار هستش که به کشورهای عربی بفروشه. و ضمن اینکه الان باید بدونیم که خیلی از شرکت های استارتاپی هستن که منتظر هستن که دلارهای کشورهای خلیج فارس به اونها برسه و و به عبارتی دیگه این رو هم باید در نظر داشته باشیم. آقای اردوغان حالا گفتیم یه مسائلشی رو، ولی به توسعه اقتصادی خیلی اعتقاد داره و نه فقط به رشد اقتصادی، و توسعه اقتصادی همیشه مد نظرش هست و این موضوع میتونه از نظر توسعه اقتصادی به ترکیه کمک شایان بکنه و در آینده احتمالاً بتونه نقش ترکیه رو در بازارهای صادراتی بیشتر بکنه. بر اساس آخرین آماری که داشتیم این بود که من مجبورم نگاه بکنم در 23 ژوئن صادرات روزانه ترکیه از 2 میلیارد دلار کالا گذشت. یعنی این اصلا رقم کمی نیست و این میتونه نقش ترکیه رو بسیار مهم جلوه بده. ممنونم از شما. لیلی خامنه‌ای، روزنامه‌نگار اقتصادی از ازمیر. سازمان غذا و داروی آمریکا FDA برای اولین بار به داروی مجوز داده که پیشرفت آلزایمر رو در بیمارانی که در مراحل اولیه این بیماری هستند کند میکنه. اسم تجاری این دارو لکمبیه و شرکت داروسازی ژاپنی ایزای و شرکت آمریکایی بایوژن اون رو تولید کردن. این دارو یک هفته در میان به صورت تزریق داخل وریدی و فقط برای بیمارانی تجویز میشه که با عوارض پیش از آلزایمر مثل اختلال شناختی خفیف و زوال عقل زودرس مواجهند و تجمیع آمیلوئید در مغزشون تایید شده. با این حال مصرف لوکمبی و داروهای ضد آمیلوئید دیگه میتونه با خطر تورم و خونریزی مغزی همراه باشه. سازمان غذا و داروی آمریکا گفته برچسب دارو باید درباره این خطر به مصرف کنندگان هشدار بده. ساعتی پیش با دکتر بابک توسی، متخصص داخلی و نورولوژیست سالمندان که محقق اصلی در آزمایش این دارو بوده گفتگو کردم و ازش پرسیدم این دارو چقدر میتونه یک انقلاب در درمان آلزایمر به حساب بیاد. دارو به مرحله رسیده الان که گیم چنجر، یعنی بازی ما رو عوض میکنه. ما قبل از این نه تنها دارویی نداشتیم که بتونه پیشرفت بیماری آلزایمر رو آروم کنه و بیدین همینی تست تو تشخیص بدیم آلزایمر رو طور دقیق. معمولا توی مطبع مریض میره دکتر رو میبینه، یه سری معاینه‌های تست میکنن، تست حافظه میکنن، MRI انجام میشه، تست خون انجام میشه، ولی تست دقیق برای آلزایمر معمولا انجام نمیشه. این درمان نه تنها باعث میشه که ما آروم کنیم سرعت پیشرفت بیماری رو، همچنین باعث میشه که تشخیصمون دقیق تر بشه. من از این منظورم با این هستلا که میگم اسپاینال تگ، ما میتونیم مایع نخاع رو مثلا بکشیم و پروتئینایی که از اونجا رو اندازه‌گیری کنیم. یه روش پت ایمیجینگ داریم که میتونیم بگیم این آمیلوئیدی که رسوب میکنه در مغز رو میتونیم با اون
عکسش رو بگیریم، امیلوید پت ایمیجینگ. فقط نه تنها از جهت درمان انقلابیه، از جهت تشخیص باعث میشه که تشخیصمون عوض شه، خودت دقیق‌تر تشخیص بدی. معالجه قطعی نیست مسلما و اثر دارو خیلی کمه. من باید تایید بکنم اینجا. ما میگیم 27%. وقتی 27% میگیم برای هر شخص ممکنه فرق بکنه. بستگی داره که در مرحله اولیه بیماری باشیم، یه خورده پیشرفته‌تر باشیم. در طول 18 ماهی که دارو رو داشتم مریض رو دریافت می‌کردن، من میتونم بگم حدود مثلا 5 ماه تأخیر بود. خب حالا مثلا میتونید اینجوری حساب کنید که اگه مثلا بیماری که دارو دریافت نکرد بعد از مثلا 25 ماه اونقدری که پسرفت کرده به اصطلاح نیاز به کمک داره، اون بیماری مریضی که اینو دریافت کرده، این دارو رو دریافت کرده 7 ماه قبل‌تر از اونه. یعنی درصد آلزایمر متاسفانه پیشرفت میکنه ولی این برای تو زمان میخره. اون زمانی که احتیاج داره تا یه مدت طولانی تری بتونی مستقل زندگی کنی. و من فکر کنم شاید اینجا لازم باشه تاکید کنم که این دارو فقط برای کسایی که خیلی مراحل اولیه بیماری آلزایمر رو دارن. منظورم کسی که فراموشی داره و مستقله یا اگه یه خود کمک احتیاج داره خیلی خفیفه، مثلا شاید بچه‌اش براش بیان داروهاش رو دوا بعد بسته براش بذارن هفتگی براش بچینن، ولی کسی نیست که دیگه خیلی مشکل زیاد داره، خیلی کمک احتیاج داره. در ادامه از دکتر توسی پرسیدم با توجه به اینکه درمان هنوز قطعی نیست چقدر مصرف این دارو به خطر بروز عوارض جانبیش میارزه و چه افقی رو برای پیدا کردن درمان قطعی برای آلزایمر میبینه؟ این عوارض جانبی مخصوصا برای مغزی میگیم آریا اسمش، این در عرض 6 ماه اول اتفاق میفته. مخصوصا 6 ماه اول این که مریض رو مانیتور کنیم به مرتب خیلی مهمه. بیشتر مریضا اصلا نمیدونستن اتفاق براشون افتاد. وقتی این دارو رو ما میدیم، این امیلوید پروتئینی که رسوب کرده مغز گاهی وقتا در دیواره رگام وجود داره و ما اینو برداشت میکنه دارو. سیستم ایمنی فعال میکنه که این پروتئین رو برداشت کنه، باعث میشه رگای خون وقتی مقدار نفوذپذیری بیشتری داشته باشن، یعنی مایعات، پروتئین، حتی گلوبولای قرمز رد شن از این عروق مغزی و می‌بینیم در این تورم ایجاد میشه و وقتی خود خونریزی خیلی خیلی خفیف پیش میاد. از همونطور گفتم بیشتر مواقع مشکلی برای مریض نیست، نمیدونه، ولی ما با ام آر آی معمولا مانیتور میکنیم که اگه حدی خفیف بیشتر بود دارو موقتا قطع میکنیم و اکثر هر 3 روز یه بار تکرار میکنیم تا ببینیم این ثابت شده باشه یا کلا برام از کامل رفته باشه. و گفتم بیشتر موارد خفیفه و مریض متوجه نمیشه، فقط برای یه گروه خاصی خود ریسکش بیشتره. یه ژنتیکی بخوام نگاه کنیم بهش، ما هر کدوم از والدینمون یه ژن میگیریم، یه ژن خاصی هست ApoE4 که ریسک آلزایمر رو بالاتر میبره. اگه از هر دو تا والدینمون برس برده باشیم، این افراد شانسشون خیلی خیلی بالاتره برای خونریزی و بیماری مغزی. برای اون گروه خاص من میگم احتمالاً شاید اینترنت آیدیال چویس، انتخاب خوبی نیست. شاید فصل جدیدی اصلا باز شده در فیلد ما الان و این گروه از داروها خب 12 سال در طول دیولپمنت بوده تا اینجا رسیده. من فکر می‌کنم که این اولیشه ولی موفق ترین نخواهد بود الزاما. احتمالاً من فکر کنم در پایان سال آینده دارو دیگه هم خواهیم داشت که تو همین تقریبا همین مکانیزم کار میکنه. ولی نکته مهمش اینه که آلزایمر فقط این رسوب پلاک‌های امیلوید نیست، اینا فقط یک قسمتی از این پازلی هستش که ما می‌خوایم حلش کنیم. من فکر کنم درمان در طول سال‌های آینده باید چند تا درمان با همه، مثل کیموتراپی که چند تا عامل مختلف مردم مجبورن امتحان کنن تا درمان کنن، آلزایمر همین خواهد بود. قدم بزرگیه ولی قدم اولمونه. خوشبختانه گام به گام میرسه به اونجا. دکتر روزبه اسفندیاری، پزشک و پژوهشگر پزشکی هسته‌ای از هیوستن تگزاس با ماست. خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. همونطور که دکتر توسی هم اشاره کرد، آقای اسفندیاری کند میکنه این دارو، فعلا درمان قطعی نیست، ولی به نظر شما چقدر میتونه امیدواری رو برای کاهش مرگ و میر این بیماری بالا ببره؟ چون میدونیم یکی از 5 دلایل اصلی مرگ در ایالات متحده آمریکا دست کم همین آلزایمر هست. ببینید چیزی که هستش اینه که ما وقتی با پدیده‌ای مثل زوال عقل یا دمانس سر و کار داریم، طرف هستیم که به صورت کلی، حالا مثلا ما بگیم فراموشی، اختلال حافظه، چندین شکل داره.
مهمترین شکلش که بیشترین تعداد کیس ها و بیماران رو در بر میگیره کسانی هستن که بیماری آلزایمر دارن. این دارو قرار هستش به صورت هفته یک هفته در میون به صورت تزریق وریدی باشه و با توجه به وضع بدن افراد این افراد در نظر میگیرن. یعنی اینکه بایستی یه چیزی هولوش 26 بار در سال این افراد این دارو رو تزریق بکنن. برای اولین بار در ژانویه سال 2023 یعنی حدود 6 ماه پیش یه تاییدیه رو تونست از طریق FDA این شرکت آیسای و بایوژن همزمان دریافت بکنه. برای و این تاییدیه‌ای که گرفت تاییدیه تسریع شده بود، یعنی تاییدیه کامل نبودش که بتونه دارو تاییدیه نهایی رو بگیره. ببینید وقتی که ما دارو رو می‌خوایم وارد بازار بکنیم، یعنی این شرکت‌های داروسازی باید بیان چند تا مرحله رو بگذرونن. یه مرحله فاز 1 هستش که باید دارو وارد وقتی به صورت کارآزمایی بالینی انجام میشه، این دارو بایستی روی تعداد خیلی اندکی انجام بشه. بعد فاز 2 هستش، تعداد یه مقدار بیشتر میشه. بعد فاز 3 که این مطالعه شامل این مطالعه میشده 1795 نفر رو روش مطالعه کردن به صورت یک هفته در میون، به صورت تصادفی بوده، اومدن قرعه کشی کردن، یک دسته گرفتن، یک دسته نگرفتن، یک نفر گرفته، یک نفر دارو رو نگرفته. و بایستی عرض کنم که توی گزارشی که به FDA دادن گفتن 3 نفر بر اثر این دارو فوت کردن، 21% دچار همون ورم مغزی شدن در مقابل اون افرادی که 9% شدن. ولی چیز مهمی که هستش، از ژانویه که این دارو تونست تاییدیه FDA رو به صورت تسریع شده بگیره، بحث قیمت‌ها و بحث بیمه‌ها بودش در آمریکا. ببینید بحث این بودش که این دارو برای یک سال برای 26 تزریق یه چیزی هولوش $26500 قیمتش هستش. شما این رو در نظر بگیرید. کدوم بیمه‌ها هستن که حاضر باشن که یک چنین بیمه‌ای رو یک چنین هزینه‌ای رو تقبل بکنن؟ چون این بیماری قرار هستش مثلا حداقل در بیشتر افراد در سن کمتر از بالای سن 65 سال دیده بشه و این افرادی هستن که معمولا بیمه‌ای دارن مثل بیمه مدیکر مثلا دارن در آمریکا. خب بیمه حالا فرض کنیم که مثلا تکمیلی دارن. آیا اون بیمه تکمیلی حاضر هستش که برای این دارو برای یک سال $26000 پرداخت بکنه؟ پس بنابراین این قیمت دارو یک مسئله مهمی هستش. ولی چون این دارو قرار هستش اصل خود بیماری رو مورد حمله قرار بده. ببینید ما داروهای در قبل داشتیم که مورد استفاده قرار می‌گرفته برای بیماری آلزایمر. اونها فقط می‌اومدن علائم بیماری رو تخفیف میدادن. یعنی اینکه اگر شخص دچار فراموشی میشد، اگر یه رفتار نابهنجاری از خودش نشون میداد، اگر دچار افسردگی میشد، میومدن این علائم رو برطرف کنن. ولی دارویی که الان هستش، دارویی هستش که میره مستقیما به این پروتئین حمله میکنه. این ایمونوتراپی، این آنتیبادی که دارن روش کار میکنن، میره مستقیما اون پروتئین رو تحت تاثیر قرار میده. ولی با توجه به قیمتش و با توجه به اینکه بیمه‌ها قرار نیست این رو کاور بکنن، الان مورد پوشش قرار بدن، خیلی سخت هستش که بگیم که در آینده چطور میتونه کار کنه. ولی نکته مهم اینه که همونطور که دکتر توسی هم گفتن، اولین قدم هستش، یعنی اینکه سنگبنای این درمان گذاشته شده برای داروهای بیشتر. سپاسگزارم از شما دکتر روزبه اسفندیاری، پزشک و پژوهشگر پزشکی هسته‌ای از هیوستون. نتیجه یک تحقیق تازه نشون میده در حالی که بخش مهمی از صنعت سرگرمی در آمریکا از سال 2020 به صنعتی زیانده تبدیل شده، مشترکان شبکه‌های نمایش خانگی مثل نتفلیکس و دیزنی پلاس در حال سود کردن یا بهتر بگیم صرفه‌جویی هستند. بر اساس یک گزارش تحقیقی در وال استریت ژورنال، هم رسانه‌های سنتی و هم شرکت‌های سرگرمی در ایالات متحده در 3 سال گذشته دچار ضرر 20 میلیارد دلاری شدند، از وارنر برادرز گرفته تا دیزنی و پارامونت. در این بین نتفلیکس یک استثنا بوده و تونسته با ترفندهایی مثل ایجاد محدودیت در به اشتراک گذاری پسورد قیمت سهامش رو در بازار افزایش بده. نتفلیکس و سایر شبکه‌های نمایش خانگی در این چند سال به انتخاب اول آمریکایی‌ها برای تماشای فیلم و سریال تبدیل شدند و پلتفرم‌های سنتی رو کنار زدن. این اقبال عمومی اما لزوماً به معنای سودآور بودن این پلتفرم‌ها نبوده و تقاضا برای تماشای سریال چه در شبکه نمایش خانگی و چه در تلویزیون‌های سنتی پایین اومده.
این ضررها باعث شده صنعت سرگرمی آمریکا از جمله غول‌های هالیوودی به ریاضت اقتصادی رو بیارن که نتیجه اون تا اینجا عقب نشینی بسیاری از استودیوها از ساخت فیلم و سریال، ضعیف شدن بازار تبلیغات، اخراج کارکنان و البته اعتصاب نویسنده‌های هالیوود بوده. شان پن، بازیگر برنده اسکار، به کنایه گفته باید اسم انجمن تولید کنندگان هالیوود رو به انجمن بانکدارها تغییر بدیم. صنعت هالیوود خیلی وقته که نویسنده ها، بازیگرا و کارگرداناشو برآشفته کرده. بنابراین در این شرایط من قطعاً حمایت کاملم رو از انجمن نویسنده ها اعلام میکنم. فکر میکنم اولین کاری که انجام باید بدیم اینه که اسم انجمن تهیه کننده ها رو به عنوانی متناسب با رفتارشون تغییر بدیم، یعنی انجمن بانکدارها. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت با ماست. آقای معماری، من وقتی این خبر رو امروز داشتم می‌خوندم حتی مشکوک شدم به صحتش. با تهیه کننده برنامه صحبت کردم که مگر می‌شود صنعت سرگرمی در آمریکا ضررده باشه، ولی بعد با تعجب دیدم که درستش بعضی از بزرگترین شرکت‌ها مثل دیزنی، مثل پارامونت دارن ضرر میدن. چه اتفاقی افتاده؟ خب به هر حال بعد از دوران همه‌گیری و پندمیک کرونا، خب یک رشد بسیار زیادی بود در این سرویس‌های خانگی، این سرویس‌های استریمینگ یا اینکه به صورت اینترنتی افراد بتونن فیلم و سریال ببینن، رشد بسیار زیادی کرد. ولی به هر حال مردم خونه‌هاشون نشسته بودن و نیاز داشتن که سرگرم بشن. بنابراین تو اون دوران رشد ما شاهدیم بودیم که سریال‌ها و فیلم‌های بسیار زیادی ساخته شد و خیلی از این شرکت‌ها تلاش میکردن که نه تنها به جذب مشترکان جدید بپردازن، بلکه به رشد و توسعه خودشون هم به هر حال فکر بکنن. بعد از همه‌گیری کرونا در واقع ما یک افت بسیار شدیدی داشتیم و می‌بینیم که سهام‌های شرکت‌های مثل دیزنی و پارامونت اینها هم یا کامکست و اینا در آمریکا نزول بسیار جدی داشته. حالا این شرکت‌ها میگن که ما در واقع در شرایطی داریم کار می‌کنیم که برامون سودده نیستش که بخوایم که با این روندی که در طی سال‌های گذشته کار می‌کردیم کار بکنیم. و همونطور که شما اشاره کردیم بهش، رفتن به سراغ این که به هر حال کارکنان خودشون رو یه مقدارشون اخراج کردن، تغییراتی در نوع اشتراکات ایجاد کردن که به هر حال بتونه که افراد بتونن، یعنی اگر یک نفر یک پسورد داره، یک شماره اشتراک داره، 5 نفر 10 نفر نتونن ازش استفاده بکنن. از این جهت بتونن که افراد زیادتری رو جذب کنن و در نهایت اومدن و در خیلی از این شرکت ها از جمله دیزنی، من دارم نگاه میکنم، پارامونت و هولو، اینها اومدن بسیاری از سریالی که میساختن رو بهشون دارن بازنگری میکنن که کدومش رو دوباره میتونن ادامه بدن و کدومش خیلی رقابتی دیگه. آقای معماری اینطوری نیست. الان خودتون به چند تا اشاره کردید: هولو، دیزنی پلاس، سی ان ام پلاس یادتونه یه مدت کوتاهی خیلی دوام نیاورد، نتفلیکس، آمازون، یعنی بی‌نهایت داره میشه تعداد این شرکتایی که خدمات این چنینی میدن. این تنوع بسیار زیاد هست و یکی از چالش‌های بزرگ این شرکت‌های خدمات دهنده هم همین هست، به خاطر اینکه از نظر نوع استفاده که ما می‌کنیم هم تغییر کرده. مثلا شما قبلا سرویس کابلی می‌گرفتین و مثلا 50 تا کانال می‌گرفتین و دیگه کمتر پیش میومد که برین هر ماه به خاطر یه برنامه سرویس خودتون خدمات خودتون رو کنسل بکنین، دیگه ازش استفاده نکنین. الان مثلا برای شما نشستین رو موبایل خودتون نگاه می‌کنین که به 5 جا رو مثلا دارین می‌گیرین، نتفلیکس دارین، دیزنی دارین، اچ پی او دارین، بعد میگین که خب من الان دیگه اچ پی او نمیخوام استفاده کنم، میرین سریع قطعش میکنیم، بعد یک شرکت خدمات دهنده دیگه ای رو میگیریم. بنابراین خیلی از شرکت‌ها میبینن که افت و خیز تعداد مشترکاشون خیلی زیاد هست که دلایلش هم همین است. مثلا اگه من میخوام یه سریالی رو ببینم تو اچ پی او، میرم مشترک میشم، تو 2 ماه اون سریال رو میبینم، بعد سریع از اچ پی او میام بیرون و مثلا میام هولو برای سریال دیگه. برای از جهت نوع استفاده هم که کاربر ازش میکنن به نظر من خیلی متفاوت هست با سیستم‌های سنتی و از این جهت به هر حال برای به خاطر همین تنوع زیادش، به خاطر این دوران پسا کرونا اینها، می‌بینیم که شرکت دارن به این فکر می‌کنن که واقعا یعنی بودجه‌هاشون رو کاهش بدن. یکی از مسائلی که گفته شد همین مسئله است که شامپن گفتش که واقعا این شرکت‌ها به جای که به رشد فکر بکنن، به درآمد فکر می‌کنن و اینکه می‌خوان که میزان سود خودشون رو به حد اکثر برسونن. از این جهت هم هست که به هر حال ما می‌بینیم که یک تناقض اینجا وجود داره و رفتن به سمت کوچکتر کردن به هر حال بازار تولید فیلم‌های تلویزیونی و فیلم و سریال ها اینها. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت.
تیم برشت نماینده جمهوری‌خواه کنگره آمریکا میگه اشیاء ناشناس پرنده در آسمان وجود داره که منشأ فرازمینی دارن، به قوانین فیزیک محدود نمیشن و اگه بخوان میتونن انسان‌ها رو به گفته او به یک تکه زغال تبدیل کنن. آقای برشت گفته دولت آمریکا از حدود 70 سال پیش تا حالا درباره اشیاء ناشناس پرنده پنهانکاری میکنه. این ادعا یک ماه بعد از اونه که دیوید گرش عضو سابق نیروی هوایی آمریکا گفت دولت این کشور در چارچوب یک برنامه فوق سری در حال جمع‌آوری لاشه‌های اشیاء فرازمینی که یا روی زمین فرود اومدن یا سقوط کردند. پیش از این هم پنتاگون تصاویری رو از مشاهده اشیاء ناشناس پرنده منتشر کرده بود. There's a whole fleet of them. Look on the ASA. My gosh. They're all going against the wind. The wind's 120 knots from the west. The whole thing, dude. همکارم آرش علای اینجا با ماست. این دیگه تخیل و تئوری توطئه و یه نفر توی وبلاگی نوشته نیست، که مقام بالاخره قانونگذار آمریکایی است. چقدر حرفاشو باید جدی گرفت. ببینید بعد از این مشاهداتی که آقای دیوید گراش اومد ماه گذشته به کمیته نظارت مجلس نمایندگان داد، ایشون یک افسر ارتش نیروی هوایی آمریکا بودن، در افغانستان هم خدمت کردن، خودشون هم خلبان بودن و هنوز هم کارمند پنتاگون به حساب میان و بعد اومدن ادعاهایی رو مطرح کردن که الان کمیته نظارت و از جمله آدمایی مثل آقای تیم برش دنبال این داستانن. آقای دیوید گرش گفتن که نه تنها یک سری واحدهایی رو پنتاگون داره برای اینکه بره و بازیافت کنه بسیاری از لاشه این اشیاء فرازمینی رو، بلکه به گفته ایشون حتی دولت آمریکا انقدر در این زمینه مخفی کاری میکنه که یک تیم‌هایی در سازمان‌های اطلاعاتی آمریکا هستند که اگه کسی بخواد این اطلاعات رو بیاره و افشا بکنه میکشنشون و خودش این داستان هم باعث شده که در کنگره مقدار سر و صدا پا کنه که دولت آمریکا حتی حاضر است که بکشه افرادی از خود دولت اگه بخوان این اطلاعات رو افشا بکنن. این آقا مثلا تیپ جسی ونچورا اینا است، یه ذره توطئه داره خودش یا نه یه عضو جدیه؟ ببین داستان حالا این جالب‌تر شد بعد از اینکه سناتور مارکو روبیو اومد به نیوز نیشن گفتش که آقای دیوید گرش یه نفر فقط نیست که در این زمینه کنگره اومده این حرفا رو زده، چندین افسر دیگه هم اومدن با کنگره صحبت کردن به شرط اینی که فاش نشه هویتشون و این خودش نشون میده که چقدر این داستان از اهمیت برخورداره. همونی که تو گفتی دیگه الان این فقط یه آدمی نیست که توی بلاگی یه چیزی نوشته باشه. تصاویری که شما الان دیدید از روی جنگنده های آمریکایی برداشته شده، یعنی سنسورهای یک سری جنگنده‌ای که دیگه چشم انسان نیستن روی این اشیا قفل شده و بعد ما اطلاعات جدیدی رو در این زمین الان به دست ولی در این حال من میشنوم از کسانی که مثلا اعضای سابق CIA بودن که آره یک اتفاقاتی افتاده، یک تصاویری هم وجود داره، یک سندهایی هم وجود داره، ولی الزاماً به این معنا نیستش که اونها فرازمینی هستند. ممکنه فناوری‌هایی هست مربوط به کشور متخاصم یا فناوری‌هایی هست مال بخش دیگری از نیروهای ایالات متحده آمریکا که الزاماً اون خلبان مثلا F-35 خبر نداره ازش. ببین دارپا خب خیلی پروژه های گنده ای رو داشته حدوداً 60-70 سال که ما بعدها مدت‌ها بعد راجبش شنیدیم. یکیش همین اینترنته که اصلا از دهه 60 بوده، یه سری بخشایی از دولت آمریکا داشتن، یه سری از دانشگاه‌ها داشتن، حالا نه به این پیشرفتگی ولی یه چیزی بود که تا مدت‌ها کسی راجبش صحبت نمی‌کرد. فناوری‌های استلث یا مخفی کردن هواپیما اینا چیزایی بود که دهه 60 آمریکایی‌ها تست می‌کردن، اما کسایی مثل دیوید گرش میگن که این فناوری‌ها رو اصلا دولت آمریکا اصلا فرازمینی‌ها گرفته و بخش‌هایی از این فناوری‌هایی هم که شما می‌بینید آقای تیم برش راجبش صحبت کرده فناوری‌هایی است که قوانین فیزیک رو به هم میریزه. مثلا اینکه یکی از این داستان‌هایی که الان تغییر می‌کنن این است که ما می‌دونیم خیلی از این اجسام به نظر میاد درون باشن، چون اولا از خودشون ردی باقی نمی‌گذارن، یک رد گرمایی باقی یعنی به نظر میاد سوخت ندارن، بدون سوخت دارن پرواز می‌کنن یا بخوان سوختی رو بسوزونن و بعد هم یک به خاطر که خیلی سریع میتونن مانور بدن مقدار جی فورس یا قدرتی که برخلاف جاذبه زمین میتونن تحمل بکنن خیلی بیشتر از اون چیزی است که یک بدنی که از پروتئین ساخته شده باشد بتواند تحمل کند. بنابراین بعضی از دانشمندان الان میگویند اینا به احتمال قوی انسان فرازمینی توشون نیست، موجود فرازمینی، اما واضحا از قوانین فیزیکی که ما میشناسیم تبعیت نمیکنن.
چقدر اینها داره جدی گرفته میشه، حالا نه فقط در سطح فرد، در سطح خود قانونگذاران در کنگره آمریکا؟ یا تحقیقاتی دارن انجام میدن در مورد؟ بله، از 3 سال پیش که یکی دیگر از این افرادی که قبلا واسه پنتاگون کار میکرد اومد این ویدیوهایی که ما الان میبینیم رو افشا کرد، چون ما میدونستیم که مدت زیادی بوده که پنتاگون یا حتی شرکت‌های هواپیمایی اگه خلبان‌ها ادعاهایی رو مطرح می‌کردن مبنی بر دیدن اجسام پرنده، این خلبان‌ها رو دیگه اجازه پروازشون رو ازشون می‌گرفتن. مدت طولانی بود که ما اینو میدونستیم. خلبان‌های زیادی اومدن راجع به این صحبت کردن که موقعی که داشتن پرواز می‌کردن مثلا یک بشقاب پرنده خیلی نزدیک شده به هواپیماشون، مدتی تعقیبشون می‌کرده. یا خلبان‌های دیگه اومدن ادعاهای دیگری مبنی بر اینکه دزدیده شدن توسط بعضی از این موجودات رو مطرح کرده بودن. تمام اینا لیسانس پروازشون لغو میشد تا اینجا. اما الان با توجه به این اطلاعاتی که ما جدیداً به دست آوردیم، به نظر میآید که پنتاگون مدت هاست یک تیمی رو داره برای اینکه بخواد بره و این لاشه این موجودات فضایی یا سفینه هایی که باشون دارن پرواز میکنن رو پیدا بکنه و سعی کنه فناوری هایی که اون تو هستن رو در بیاره و بفهمه که چگونه این موجودات فضایی اینجوری میتونن به این سرعت سفر بکنند و چگونه هم میتونن بدون که استفاده از سوخت داشته باشن اون درون رو، اون پهپاد رو یا هر چی دیگه که میخواد اسمش رو بذارید، بشقاب پرنده رو پرواز بدن. امیدوارم اگه وجود داشته باشن اولین مصاحبه رو خودت باشون انجام بدی. ممنونم آرش علایی همکارم اینجا در استودیو و ممنونم از شما که ما رو همراهی کردید.